گزارش روزنامه لبنانی المستقبل، میشل سلیمان رئیس جمهوری لبنان به تازگی در نامه‌ای خطاب به محمود احمدی نژاد رئیس جمهوری ایران این کشور را به دلیل ارسال یک هواپیمای بدون سرنشین توسط حزب الله لبنان در حریم هوایی اسرائیل مورد سرزنش قرار داد. روزنامه المستقبل تصریح کرده که میشل سلیمان این نامه را توسط مجید نامجو وزیر نیروی جمهوری اسلامی ایران که اخیراً به لبنان سفر کرده بود به دست محمود احمدی نژاد رسونده. در این نامه رئیس جمهوری لبنان ایران را به دلیل پنهان نگه داشتن عملیات ارسال هواپیمای بدون سرنشین به حریم هوایی اسرائیل مورد سرزنش قرار داده و گفته که جمهوری اسلامی ایران هنجارهای دیپلماتیک را در قبال لبنان رعایت نکرده. او در نامش به محمود احمدی نژاد رفتار جمهوری اسلامی را توهین به احساسات مردم لبنان و حاکمیت ملی آنها توصیف کرده. در 6 اکتبر گذشته نیروی هوایی ارتش اسرائیل یک فروند هواپیمای بدون سرنشین را در حریم هوایی این کشور منهدم کرد. اندکی بعد حزب الله لبنان اعلام کرد که هواپیمای منهدم شده ساخت ایران بوده و توسط همین گروه وارد حریم هوایی اسرائیل شده. ما همه تلاشمون و توانمون در تهران فرماندهان سپاه پاسداران اظهار داشتند که این هواپیما موفق شده بوده پیش از منهدم شدن تصاویری از تاسیسات حساس اسرائیل ضبط کنه. همین منابع گفته بودند که ورود هواپیمای بدون سرنشین ساخت ایران در حریم هوایی اسرائیل ضعف دفاعی این کشور رو نشون میده. با این حال مقامات نظامی اسرائیل گفتند که هواپیمای سرنگون شده ساخت ایران مجهز به دوربین نبوده. انتشار خبر نامه میشل سلیمان به همتای ایرانیش اندکی بعد از سفر علی لاریجانی به بیروت صورت گرفت که به دلیل غیبت رئیس جمهوری و نخست وزیر لبنان نتونست با آنها ملاقات کنه. ما در قضیه سوریه با در بیروت علی لاریجانی کشورهای عرب رو به دلیل ارسال اسلحه برای مخالفان بشار اسد در سوریه مورد سرزنش قرار داد و حزب الله لبنان و سازمان حماس رو در کنار بشار اسد نیروهای استراتژیک مقاومت علیه اسرائیل توصیف کرد. روش حماس روزنامه المستقبل اظافه کرده که اظهارات علی لاریجانی در بیروت میشل سلیمان رو خشمگین کرده چون به اعتقاد رئیس جمهوری لبنان صحبت‌های علی لاریجانی در بیروت نقض توافقنامه کمیته گفتگوی ملی لبنان در ژوئن گذشته است. به موجب قطعنامه مصوب این کمیته نیروهای سیاسی لبنان باید این کشور را از گزند منازعات منطقه‌ای مسئول نگه دارند. دیروز شیخ حسن نصرالله رهبر حزب الله لبنان تهدید کرد که سر تا سر اسرائیل رو با هزاران راکت و موشک هدف حمله قرار میده در صورتی که اسرائیل به لبنان حمله کنه. رهبر حزب الله لبنان مثل علی لاریجانی از کشورهای عرب منطقه خواست که سلاح و پول در اختیار گروه‌های فلسطینی نوار غزه قرار بدن. طناز خامه، اتاق خبر.